سلام سلام، احوال شما دانش آموزای سخت کوش و سایی. میدونم که همه ویدیو رو دارین دنبال میکنین، منو حمایت میکنین، لایک میکنین، سابسکرایب میکنین، کامنت های مفید و سازنده برای من میذارین که چه چیزی رو براتون ادامه بدم. از همتون ممنونم. درس امروزمون ادامه درس مغناطیسه. یه سری مباحث رو داریم که بگیم و فصل مغناطیس رو امروز میخوایم تمومش کنیم. اولین مطلبی که میخوام توی این فصل بهتون بگم، یعنی توی درس این ویدیو، اینه که بچه ها میدونید زمین یک آهنربای بسیار بزرگه. یعنی خود زمین یه میدان مغناطیسی بزرگی داره در اطرافش که این یه ویژگی هایی رو برای ما به وجود میاره تو طبیعت و بسیار کمک کننده و سازنده است. اولا در مورد آهنربای زمین اگه بخوایم حرف بزنیم، آهنربای زمین بچه با راستای شمال جنوب جغرافیایی کمی جهت داره. اگر اینجا رو بذاریم شمال جغرافیایی و این پایینم جنوب باشه، یه مقداری زاویه دارن با هم دیگه. و نکته مهمتر از اون اینه که قطب اس آهنربای زمین در شمال جغرافیایی واقع شده و قطب انش در جنوب جغرافیایی قرار گرفته و این یکی از ویژگی‌های مهم میدان مغناطیسی زمینه. حالا این که زمین یه آهنربای بسیار بزرگه کجاها به درد من میخوره بچه‌ها؟ اولا این که شما میدونید یه سری از ذرات کیهانی ممکنه که به زمین بخوان اصابت کنن، برخورد کنن. میدان مغناطیسی که در اطراف زمین به دلیل آهنربای زمین به وجود میاد اجازه نزدیک شدن به این ذرات کیهانی رو نمیده و اونا رو از ما چیکار میکنه؟ دور میکنه و خطرات ناشی از این مدل اتفاقات به دلیل میدان مغناطیسی زمین یا آهنربای زمین از بین میره. دومیش بچه مهاجرت پرنده هاست. دیدین که همشون توی دسته خیلی بزرگی با همدیگه کوچ میکنن، از یه نقطه به یه نقطه دیگه میرن. چه اتفاقی میفته؟ اونها آهنربایی که داخل بدنشونه رو همسو میکنن با آهنربای زمین و خیلی راحت جهتگیری میکنن. ما انسان هم توی دریانوردی، کشتیرانی، نمیدونم فضاها، پیمایش هواپیماها، همه برای تعیین جهتمون از این میدان مغناطیسی زمین استفاده میکنیم. شمال و جنوب جغرافیایی به این شکل چیکار میکنیم بچه‌ها؟ پیدا میکنیم. این یکی دیگه از کمک ها بود. و بعدیش هم بچه‌ها یه اثر خیلی خیلی زیبا و قشنگه به نام شفق قطبی. یونیزه شدن مولکول های هوا به دلیل وجود آهنربای زمین شفق قطبی رو به وجود میاره. اگه یه روزی ایشالا سفر کردیم به قطب، چون اونجا بچه‌ها میدونیم گفتیم تو ویدیو قبلیمون که ناحیه‌هایی از آهنربا خاصیت مغناطیسی درشون بیشتره. کجا میشه؟ توی قطب شمال و جنوب زمین در واقع این ناحیه‌ها قرار میگیرن. پس شما اگه به این ناحیه‌ها بتونین سفر کنین توی زمانهای خاصی شفق قطبی رو میبینید. شفق قطبی یکی دیگه از خاصیت‌های میدان مغناطیسی زمینه. اینم از این مبحث بعدیمون بچه‌ها عقربه مغناطیسی رو میخوام بگم. همون قطب نما یا در واقع جهتیابی که توی کشتیرانی و خیلی از در واقع مسیریابی ها استفاده میکنن. عقربه مغناطیسی بچه‌ها یه آهنربای خیلی خیلی سبکه که این آهنربا مثل همه آهنرباهای دیگه دارای دو قطب N و S. حالا شکل قراردادیشو اگه من بخوام بکشم، معمولا وقتی میخوان میدان آهنربای عقربه مغناطیسی رو نمایش بدن یا نشون بدن، میان یک طرفشو بچه مثل یه فلش دو طرفه به هم چسبیده است، یه طرفشو هاشور میزنن، پررنگ میکنن، اونو معمولا قطب N میذاریم و اینو میذاریم قطب S. اگه شما عقربه مغناطیسی رو بذارین که آزادانه حرکت بکنه، معمولا توی محفظه شیشه یا پلاستیکی در اطرافش هیچ
میدان مغناطیسی وجود نداشته باشه، فضای داخل اون ظرف معمولا خلاه که این بتونه به راحتی آزادانه در حالت تعادل باشه و حرکتش رو داشته باشه. اگه این کار رو بکنیم حتما در راستای شمال جنوب جغرافیایی قرار میگیره. N رو به شمال جغرافیایی و S حتما رو به جنوبه. خیلی وقتا اینو انجام میدیم، خیلی وقتا از این عقربه مغناطیسی استفاده میکنیم برای جهتیابیامون. اینم از مبحث عقربه مغناطیسی. مبحث بعدی بچه‌ها که میدونم شاید یه مقداری تو شما ایراد داشته باشین اینه که ما بهتون قبلا گفته بودیم در اطراف هر سیمی که جریان ازش میگذره یه میدان مغناطیسی وجود داره. پس من میخوام ببینم جهت این میدان مغناطیسی که تو خیلی از تستاتون هست به چه شکل تعیین میشه. فرض کنید که من حالا یه همچین سیمی حامل جریان دارم، یعنی از این سیم داره جریان آی عبور میکنه. میخوام ببینم در اطراف این سیم میدان مغناطیسی که به وجود میاد به چه شکل و در چه جهتیه. اولا هر چقدر جریانی که از این سیمه میگذره قوی تر باشه خطوط میدان شما فشرده تر و متراکم تر و به هم نزدیک ترن. و ثانیاً این خطوط میدان همشون بچه‌ها یه سری دایره های هم مرکزن، یعنی مرکز همشون یه نقطه روی این سیمه. این دایره ها هم مرکز رسم میشن. حالا میخوایم جهتش رو بچه‌ها پیدا کنیم. برای تعیین جهت باز ما قبلا گفتیم برای آهنربای الکتریکی از قاعده دست راست استفاده میکنیم. اینجا هم قاعده دوباره دست راسته، اما یه فرق یعنی یه فرق مهمی داره. اونم اینه که شما انگشت شستتون رو بچه‌ها این دفعه میگیرین در جهت جریان، خم شدن یا پیچش انگشتان دست شما میشه در جهت میدان. دوباره میگم انگشت شست رو به جریان، پیچش یا خم شدن انگشتان در جهت میدان. پس این میشه جهت میدان مغناطیسی. از اینجا انگار وارد میشه، از این سمت خارج میشه. حالا شما میتونید مثلا میدانتون رو برای یه سیمی رسم کنین که جهت جریانش رو به پایینه. اگر جهت جریان رو به پایین باشه این دفعه انگشت شستم و رو به پایین میگیرم، میدان از این سمت وارد و از این سمت خارج میشه. باز حلقه های هم مرکزی رو شما دارین، ولی این دفعه جهت اینه که از این سمت وارد و از این سمت چی میشه؟ خارج میشه. اگر یه حلقه دیگه هم رسم کنم که واضح تر ببینید، به این صورت شما میتونید سمتگیری میدان مغناطیسی رو نمایش بدید. پس جهت جریان، پیچش انگشتان دست در جهت میدان مغناطیسی. اینم از این. امیدوارم خوب فهمیده باشید. آخرین مطلب فصل مغناطیس بچه‌ها نیروگاه برقابیه که تو فیزیک هفتم هم راجبش خیلی شنیدید، ولی من اینجا دوباره میگم بهتون اگه کسی ایراد داره. نیروگاه برقابی بچه‌ها در واقع از سدهایی که آب زیادی در پشتشون ذخیره میشه به وجود میاد. پس آب در پشت سد دارای ارتفاع. این آب به دلیل داشتن ارتفاع چه انرژی داره؟ انرژی پتانسیل گرانش. موقع خروج از دریچه های سد این انرژی در واقع این آب شروع میکنه به حرکت و این حرکتش باعث حرکت توربین ها و روتورها میشه. اگه یادتون باشه راجع به روتور حرف زدیم، گفتیم بهش میگیم آهنرباهای چرخان. آهنربا وقتی میچرخه یعنی در واقع داره حرکت میکنه. حرکت آهنربا درست مثل چیزی که تو دینام گفتیم، با چرخش آهنربا و حرکتش جریان الکتریکی چی میشه بچه‌ها؟ تولید میشه. پس توی این نیروگاه برقابی انرژی پتانسیل گرانشی، انرژی جنبشی هم به انرژی الکتریکی تبدیل میشه. این تبدیل انرژی ها رو داریم و به این ترتیب میتونیم برق مصرفی شهر رو چیکار کنیم؟ تولید کنیم. از اینکه با لایک و کامنت و سابسکرایبتون منو حمایت میکنین لازمه من اینجا ازتون تشکر کنم. اگر ویدیو براتون مفید بوده به دوستانتون منو معرفی کنین و منو حمایت کنین.
خسته نباشین. امیدوارم امتحاناتتون رو خیلی خوب پشت سر بگذرونین. خسته نباشین. آنیه.